با عرض سلام خدمت شما دوستان بیننده و آرزوی قبولی عزاداری هاتون در این ایام، برنامه ساعت مطالعه امروز رو آغاز می‌کنیم. از نظر تاریخ مسلم است که مسبب اصلی در شهادت امام حسین علیه السلام یزید بوده و فرمان قتل امام را خود شخصا صادر کرده و گفته حتی اگر در حال طواف باشد او را بکشید، و سپاهی مجهز را به سوی ایشان روانه ساخت. ولی گاهی از طرف علمای اهل سنت این شبهه القا می شود که یزید در قتل حسین نقشی نداشته، بلکه ابن زیاد و کوفیان بودند که دست به این جنایت فجیع زدند. در این باره می توان به ابن تیمیه و پیروانش و غزالی اشاره کرد که به این شبهه دامن زدند و می گویند که این جنایات بدون اطلاع یزید بوده است. سوال امروز ما جواب به این شبهه است. جواب و رد ادعا که یزید در قتل امام حسین نقشی نداشته چیست؟ جواب این سوال رو میتونید در کتاب فیض قدیر اثر محمد مناوی پیدا کنید. از ابن جوزی در حالی که بر کرسی وعظش نشسته بود سوال شد چگونه قتل امام حسین را به یزید نسبت می دهند، در حالی که یزید در شام بوده و حسین در عراق. وی در پاسخ این بیت شعر شریف رضی را می خواند: تیری به هدفی اصابت کرد که تیراندازش در حجاز بود و هدف در عراق، چه هدف دوری را برگزیدی. دشمنی با اهل بیت بر ابن عربی غلبه پیدا کرده و باعث شده که او بگوید حسین با شمشیر جدش کشته شده است. حاکم نقل می کند: خداوند به پیامبرش وحی کرد، من به ازای خون یحیی 70,000 نفر را قصاص کردم و من ضامن خون پسر دخترت حسین هستم و در ازای خون او 70,000 نفر را قصاص می کنم.